ما میگیم دینش حق دیگه، ما که منکر دین حضرت مسیح علیه السلام نیستیم. میگیم حضرت مسیح خداست. آره حضرت مسیح علیه السلام خدا هست. خب این باطله دیگه. حضرت مسیح علیه السلام نماز میخوان یا نمیخوان؟ نماز نمیخوان. در خود انجیل چندین آیه موجوده که حضرت مسیح علیه السلام نماز میخوان، روزه هم میگیره. نماز خواندن عبادته. چی کسی را عبادت میکنه؟ امکان نداره کسی خودش را محتاج خودش بداند، خودش را در برابر خودش هم خودش را غنی بداند هم خودش را ذلیل. حضرت مسیح علیه السلام شراب میخورد، حضرت مسیح علیه السلام گوشت خنزیر میخورد. خب شما هستید که این بدی ها را به ایشان نسبت میدید. یک کسی در حال واحد هم پدر باشد هم پسر باشد، اینو شما برای من توضیح بده. خدا میتونه پدر خودش باشه، یعنی با مادر خودش قبل از اینکه خودش ولادت بکنه با مادر خودش برن کار رو بکنه. این حرف شما غیر ممکنه، این ناممکنه. میدونم این چیز ممکنه، ولی اون خدا بوده. خدا هر کاری رو میتونه انجام بده. خدا هر کاری رو میتونه بکنه، اما خودش خدا با مادر، خدا اصلا مادر نداره که با مادر خود فلان کار رو انجام بده. تو اگر عقل داشته باشی برو جان، برو ولمون کن، برو ولمون کن. خدا